به نام حق و برکت شهدا در ادامه کمک ها از پول هموطنان عزیز ما از کانادا که توسط خانم بلال ارسال کرده بود، امروز در اهالی مسجد حضرت عمر فاروق رضی الله عنه کمک توزیع ادامه میدهیم. هموطنان عزیز، 1000 افغانی نگویید که چی می شود. 1000 افغانی یک سال شکر یک فامیل بوده می گیرد. 1000 افغانی می شود که 6 ماه چای یک فامیل بوده می گیرد. هموطنانی که نان خشک با چای تلخ میخورد، همین را که ما به یک چای شیرین تبدیل کنیم هم ثواب بزرگ است. یا مثلا کدام نسخه دارن پیش دکتر میروند، ثواب بزرگ است. دلیلش انتشارش هم همین است که بدانند که پولشان رسیده، توزیع شده، خیانت نشده با امانتشان. دوم اینکه بدون تعصب توزیع شده پولشان، افراد مستحق توزیع شده بدون مسئله قوم و زبان و مذهب و نژاد و غیره. سوم اینکه تعداد هموطنان ما این احساس وطن دوستی و همبستگی را دارند که این ویدیوها را شیر میکنند در فیسبوک خود، در توییتر خود، در وبلاگ خود، در وبسایت خود و اطلاع رسانی میکنند. در 4 کنج دنیا بسیار افغان ها هست که میخواهد که یک ذره مرهم روی زخم مردم خود بگذارد و اصطلاح یک برگ سبز توفه درویش و مردم خود برسانند، اما چون اعتماد ندارند که با کی پول روان کنند که پولشان حیف میل نشوند، بنابراین کمک روان نمیکنند. وقتی اینها از طریق ویدیوها، فیسبوک، وبسایت ها متوجه میشوند که آقای بشر دوست هست، پولشان امانتشان به افراد مستحق میرساند، نه تنها پولشان حیف میل نمیکند که از ماش خود، ماش وزارت و وکالت خود هم به افراد مستحق توزیع میکنند. اینها با اطمینان کامل پول خود روان میکند و ما به افراد غریب میرسونیم. گران هیوادوالو، نندی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه و جامع جماعت که دی بیوز و حالی سرپرستی که ای هیوادوالو دی پیسی چی دی کانادا لجره و 15 افغانی 50,000 افغانی آوردن برایشان، 50,000 افغانی مقصد دی دوی استاز شمیری بیا هریوتا زر افغانی میکنند. 1000 افغانی برای سب توفی درویش خارجان، برای سب توفی درویش، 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 کاکا جان برای سب توفی درویش، ماما جان برای سب توفی درویش، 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 برای سب توفی درویش 1000 افغانی است. اینم برای سب توفی درویش، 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 یا هم برای سب توفی درویش، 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 یا هم برای سب توفی درویش. یا 50,000 افغانی، 1000 افغانی به این 50,000 افغانی در داخل مسجد، 1000 افغانی به یک کسی در بیرون کمک میکنیم که در مجموع 51,000 افغانی میشود. به نام حق و برکت شهدا در ادامه کمک ها از منطقه چهلستون غرب کابل از مسجد حضرت عمر فاروق رضی الله عنه آمدیم. فعلا در شرق کابل هستیم، در مسجد پنج پیران پنجشیر هستیم. دی پنج پیران و جامع جماعت که دی کابل دی لویدیزنا کابل خطیست را غلیو دی دوی سر زر افغانی دی هیوادوالو چی کانادا نمرست لیجری دی مرست که 50,000 افغانی را کشیده بودم. هموطن عزیز ما حساب کردن. خالجان برگی سب توفی درویش، خالجان برگی سب توفی درویش، برگی سب توفی درویش خالجان، برگی سب توفی درویش، برگی سب توفی درویش خالجان، برگی سب توفی درویش، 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 اینم برگی سب توفی درویش، برگی سب توفی درویش، برگی سب توفی درویش، برگی سب توفی درویش، کاکا جان برگی سب توفی درویش، برگی سب توفی درویش، پاریس برگی سب توفی درویش، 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 دو پاریس بس برگی سب توفی درویش، برگی سب توفی درویش،
Barikisab Tufay Darwish, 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 ये हम Barikisab Tufay Darwish, ये हम Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish 49,000 افغانی توزیع شد 1,000 ماده که در بیرون کسی است که با هم 1,000 افغانی Barikisab Tufay Darwish افتخار ماست. در ادامه کمک ها از پول هموطنان ما از کانادا که توسط خانم جلال روان کرده بود امروز به حالی غریب این مسجد کمک میکنیم. مسجد مصعب جعفر است طرف غربی کابل. 50,000 افغانی را کشیدم نمایندهشان حساب کردن 52,000 افغانی میخواستلیدی دوست استازش میرلیدی هر یوت 10,000 افغانی مرسته که و 1000 افغانی دی یا کور دی پاره دی یا کال دی شکر پیسی کیجی 1,000 افغانی هموطنان عزیز میشود برای یک فامیل عادی یک سال شکر شود که همی که چای تلخش باشه چای شیرین تبدیل کنین هم کلان ثواب است. یعنی هموطنان عزیزی که مهربانی میکنن ویدیوها رو شیر میکنن هموطنان دیگر را آگاه میکنن هم رسانی میکنن این به نوع خودش کمک است. Barikisab Tufay Darwish Kokojon, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish Kokojon, Barikisab Tufay Darwish, Kokojon, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish Kokojon, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish Kokojon, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish Kokojon, Barikisab Tufay Darwish. Barikisab Tufay Darwish Kokojon, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish Kokojon, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish, یام Barikisab Tufay Darwish. Barikisab Tufay Darwish 1,000 افغانی است. Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish, خارجان Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish. Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish خارجان Barikisab Tufay Darwish, Barikisab Tufay Darwish خارجان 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 Barikisab Tufay Darwish, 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 Barikisab Tufay Darwish 52,000 افغانی را در داخل توزیع کردیم 1,000 افغانی در بیرون توزیع میکنیم که در مجموع 53,000 افغانی میشود 52,000 افغانی دست میشه شو یا یوادوال التده چی دغه سره 1,000 افغانی مرسته بکو 53,000 افغانی په مجموع ټوکی کېږي ډیر مننه تشکر یم 53,000 افغانی یا هم 54,000 افغانی تشکر